سلام، احوال شما چطورید؟ خوبید؟ دوستان امیدوارم که ویدیوهای قبلی رو تا اینجا دیده باشید که ما روی فرآیندهای ترمودینامیکی داریم بحث میکنیم. جلسه قبل اولین فرآیند ترمودینامیکی همحجم رو بهتون گفتیم. امروز میخوایم بریم دومی رو بگیم که میشه همفشار، یعنی فرآیندی که در طی اون فشار ثابت میمونه رو با هم بررسی کنیم. بدون اتلاف وقت میریم. امیدوارم که با لایک و کامنت و سابسکرایبتون ما رو حمایت کنید و این ویدیو حسابی به کارتون بیاد. بریم شروع کنیم. میگه فرایند همفشار، پس همونطور که از اسمش پیداست در طی این فرایند مطمئناً فشار ثابت میمونه و ما تغییری در فشار ایجاد نمی کنیم. حالا ببینیم بچه‌ها، وقتی فرایند هم فشار باشه ما باز میتونیم سه تا نمودار، یک فشار بر حسب دما، دو فشار بر حسب حجم و حتما حجم بر حسب دما رو داشته باشیم و بعد از اون میخوایم راجع به محاسبه کار در فرایند هم فشار صحبت کنیم و اینکه بگیم سطح زیر نمودار چه ارتباطی با این کار داره و یه دونم مثال در نهایت حل کنیم. امیدوارم که حسابی این ویدیو مشکلات شما رو حل کنه و درس رو براتون آسان‌تر کرده باشه. واقعا اونطور که اسم چنل ماست این اتفاق برای شما بیفته. بچه‌ها وقتی میگیم فرایند همفشار، حالا نمودار فشار بر حسب دماشو داریم رسم میکنیم. خب فرض میکنیم که دما داره در این فرایند زیاد میشه، یعنی دما داره بالا میره، از دمای T1 داره میرسه به دمای T2. همینطور که شما به نمودارها دقت میکنین به فلشی که روی نمودار هست از این به بعد بیشتر توجه کنین، یعنی ببینین داره نشون میده که دما بالا میره یا ممکنه که طی فرآیندی دما کم بشه و در اینجا فشار ثابته بچه‌ها. پس با افزایش دما داریم میگیم فشار ثابته. یه همچین نموداری داریم. اگر بخوایم برای همین فرایند حالا نمودار PV رو رسم کنیم، میگیم بچه‌ها وقتی دما زیاد میشه در فرایند همفشار حجم هم انبساط پیدا میکنه، یعنی حجم هم زیاد میشه. پس در هر دو نمودارمون فلشش به سمت راسته، یعنی میگه با افزایش دما T2 که بزرگتر از T1 شد حتما حجم هم داره چی میشه؟ افزایش پیدا میکنه. حجم گازمون یا دستگاه داره زیاد میشه. یا برعکسش اگر دما رو کم کنید، یعنی فلش رو به سمت چپ رسم کنید، حتما حجم کاهش پیدا میکنه، فرایندتون میشه تراکم و فلش این یکی هم میشه به سمت چپ. اما اگه بخوایم نشون بدیم که حالا در فرایند همفشار نمودار V بر حسب T چه شکلیه، بچه باز از معادله حالت که مربوط به گاز کامل بود و شما حواستون هست، خاطرتون هست که مساوی بود با PV برابر nRT. حالا چون P ثابته من میخوام رابطه بین V و T رو توی نمودار و معادله پیدا کنم. پس می نویسم NR تقسیم بر P ضرب در چی بچه ها؟ T. اینجا NR به روی P من حالا میشه یه مقدار ثابت. چرا؟ N تعداد مولها بود، R عدد آووگادرو بود که همیشه ثابت بود 8-314. پی هم چون طی این فرایند ثابته، پس کل مقدار NR به روی پی یه عدد ثابت میشه که در تی شما چی میشه؟ ضرب میشه. باز اینو مقایسه کنید مثل همون فرایند همحجم میگفتیم اگر مطابقتش بدیم با فرمول Y مساوی آی که معادله خط راستی بود که از مبدأ مختصات میگذشت، چون عرض از مبدأ نداره. اینجا هم حالا به جای Y شما V دارین، به جای A عدد ثابت NR به روی P و به جای X تون T. پس نمودار VT شما حتما امتدادش از مبدأ مختصات میگذره. فلش من بچه ها رو به بالاست، هم حجم زیاد میشه و هم دما داره زیاد میشه. T1 T2 V1 و V2.
کتاب خواسته بود نشون بدید، این سوال کتاب، نشان دهید نمودار ویتی یک خط راستیه که از مبدأ مختصات میگذره. اول معادله حالت رو نوشتیم، رابطه بین وی و تی رو پیدا کردیم، مقایسش کردیم با معادله خط راستی که از مبدأ مختصات میگذره و به این ترتیب نمودار رو براش رسم کردیم. پس میتونیم به این نتیجه برسیم هر جا نمودار حجم بر حسب دما دیدیم که امتدادش از مبدأ مختصات میگذشت، حتما اون فرایند میشه یک فرایند همفشار. اینا نکته هاییه که شما باید حتما یادداشت کنین، ریز به ریز بنویسین و دسته بندی کنین. برای هر فرایندی جدا نکاتش رو بنویسید و بذارید توی صفحه همش جلوی چشمتون باشه که وقتی رسیدین به چرخه ازش استفاده کنین. حالا یه نکته بسیار مهم دیگه داریم بچه‌ها، میخوایم ببینیم در فرایند همفشار چجوری کار رو میتونیم محاسبه کنیم. میخوام من محاسبه کنم ببینم کاری که روی دستگاه من انجام میشه چجوری طی یک فرایند همفشار قابل اندازه گیریه. اگر شما بیایید در نظر بگیرید که یه پیستون و سیلندر دارین و داخلش یه گازی وجود داره، اگر شما انبساط رو در واقع بررسی کنید، یعنی اینکه فرض کنید پیستون به سمت راست داره جابجا میشه، وقتی پیستون به سمت راست میشه یعنی میشه فرایند من انبساط و حتما حجم من اینجا داره زیاد میشه، یعنی V2 از V1 حتما بزرگتره، یا به عبارت دیگه تغییرات حجم ما اینجا چی میشه بچه ها؟ مثبت یا بزرگتر از صفر میشه. شما میدونید بچه ها برای پیدا کردن کار ما فرمول داشتیم FD کوسینوس تتا. نیرومون بچه ها اگر رابطهش رو، چون اینجا با فشار ما سر و کار داریم، اگر رابطه فشار و نیرو رو یادتون بیاد میگفتیم P مساوی F به روی A و از اونجا F رو یه طرف این وسط این کنیم پیدا کنیم، F میشه P ضرب در A. دی رو می نویسم و بچه ها نگاه کنید در حالت انبساط، چون شما دارید پیستون رو به سمت راست میبرید ولی نیرویی که به گاز وارد میشه همیشه به سمت چپه در یه همچین شکلی، پس کوسینوس شما میشه زاویهش 180 درجه، یعنی میشه -1 و منفیشو که اینجا بذارید به جای آی ضرب در دی هم که میدونین در استوانه ها همیشه حجم میشد مساحت قاعده ضرب در ارتفاعی که حالا ما اینجا دی در نظر گرفتیم. منظورمون از دی مقدار جابجاییمونه، تغییرات حجممونه که انقدر در واقع این پیستون حرکت کرده و تغییر حجم یا اون مقدار افزایش حجممون میشه آی ضرب در دی. فرض کردیم به اندازه دی اومده به سمت راست، مساحت قاعده که همیشه آی ضرب در دی میشه تغییر حجممون. پس پی که داریم، آ ضرب در وی هم که آ ضرب در دی هم که میشه تغییر حجم. به این ترتیب فرمول محاسبه کار در فرایند همفشار رو به دست آوردیم. میگیم کاری که روی دستگاه انجام میشه در حالت انبساط میشه منفی پی دلتا وی. مطمئناً حالا اگه انقباض باشه، چون اون وقت کوسینوس تتای ما دیگه تتاش صفره و اندازه کوسینوسش 1 میشه مثبت پی دلتا وی. همون چیزی که ما توی ویدیوهای قبلی گفتیم توی تراکم کاری که روی دستگاه انجام میشه مثبته و در انبساط کاری که انجام میشه چیه؟ منفیه. حالا اگر کار محیط رو بخواد، میدونید همیشه W و W پریم با هم چی بودن بچه ها؟ قرینه بودن. اینم حواسمون باشه که ما همیشه کار روی دستگاه و همه چی مربوط به دستگاه رو یاد میگیریم. در مورد محیط میگیم میشه قرینش، برای اینکه اینجوری بهتر میتونیم درس رو خوب یاد بگیریم و دیگه اینا رو با هم قاطی نکنیمش. یکیشو یاد بگیریم اون یکی میگیم قرین است. اینم از این. پس فهمیدیم در فرایند همفشار فرمول محاسبه کار به این شکله. سوال بچه ها باز سوال کتابه، میگه نشان دهید سطح زیر نمودار پیوی فرایند همفشار برابر قدر مطلق چیه؟ کاره.
خب باز بس یه فرمول دیگه برای کار داریم میگیم. بچه‌ها همونطور که ما گفتیم پی ضرب در دلتا وی میشه کار، اینجا میشه ثابت کرد. اگر که شما به جای حالا نمودارهای دیگه‌تون نمودار فشار بر حسب حجم داشتید، مساحت زیر نمودارتون اینجایی که من هاشور زدم یعنی S چجوری به دست میاد؟ یه مستطیل طول ضرب در عرض. عرضمون که پی ثابته، حالا پی 2 مساوی پی 1 و مساوی پی ثابت میگیریم، ضرب در وی دومن های وی 1 شما که حالا اگه فرض کنیم مثلا طول باشه میشه پی ضرب در دلتا وی. به جای وی دومن های وی 1 چی گذاشتم؟ دلتا وی. بچه ها من اینجا قدر مطلق کار رو دارم، یعنی علامت کار رو نذاشتم. پس مساحت زیر نمودار از اونجایی که حاصل پی در دلتا ویه برابر هستش با قدر مطلق کاری که روی دستگاه انجام میشه. یه مساحت بود، طول ضرب در عرض، به راحتی اینو به دست آوردیم. یه دونه مثال دیگه هم بگم بچه ها، حالا از همین چیزی که الان گفتیم مثالش رو حل کنیم که بهتر بفهمیم. میگه در شکل زیر دستگاه طی فرایندی 15 کیلوژول گرما گرفته. ببینید ما باید به کلمه ها خیلی دقت کنیم. میگه 15 کیلوژول دستگاهمون بچه ها گرما گرفته. گرمای گرفته شده، گرما گرفته، گرماش زیاد شده، مثبته، در مورد دستگاه هم میشه کیو 15 کیلوژول، یا میتونید همینجا یهو بگیم 15,000 ژول. این از این. خب ادامه بدیم. انرژی درونی آن چند ژول تغییر کرده. انرژی درونی بچه ها میدونید یعنی دلتا یو رو میخواد و بگو کاری که روی محیط انجام شده چند ژوله. خب برای اینکه کار رو پیدا کنیم ما میگفتیم سطح زیر نمودارمون نمودار پی بر حسب وی، سطح زیر نمودار به ما چی میداد؟ قدر مطلق کار رو میداد. پس از اینجا اول بیایم قدر مطلق W رو به دست بیاریم. میگیم اینجا 10 یعنی پی فشارمون و تغییرات حجممونم اگر نگاه کنید روی محور افقی 8 منهای 2 میشه چی بچه ها؟ 6. حواستون باشه هر وقت نمودار فشار بر حسب حجم داشتید، فشار اتمسفره که باید تبدیل بشه پاسکال 10 به توان 5 ضرب شه، حجم لیتره که باید ضرب در 10 به توان منفی 3 بشه، یه دفعه به جای این دوتا تبدیل واحد میتونید بگید ضربش کنم در 10 به توان 2 یا همون 100. پس قدر مطلق کار اینجا به دست میاد 6000 ژول. حالا چیزی که باید تشخیص بدیم اینه که آیا این فرایند انبساط یا تراکمه. خب خیلی ساده است. روی نمودار شما فلش به سمت راسته، یعنی داره نشون میده حجم داره چی میشه؟ زیاد میشه. پس میشه فرایندمون چی بچه ها؟ انبساط. در انبساط همیشه بچه ها W یعنی کاری که روی دستگاه انجام میشد منفی بود، اما اینجا از من کار محیط رو خواسته. کاری که روی محیط میخواد قرینه میشه W پریم میشه مثبت 6000 ژول. پس فهمیدم 6000 ژول دستگاه روی محیط کار انجام میده و 15000 ژول گرما داره میگیره. حالا اگه میگه که انرژی درونی دستگاه رو پیدا کن، انرژی درونی طبق قانون اول ترمودینامیک میشه جمع کاری که روی دستگاه انجام میشه و گرمایی که به دستگاه داده میشه، یعنی کیو رو باید 15000 رو باید با منفی 6000 جمع کنیم. میگیم طبق قانون اول ترمودینامیک کیو به علاوه W، کیو من 15000 منهای 6000ش که بکنم میشه مثبت 9000، یعنی طی این فرآیند 9000 ژول انرژی درونی این دستگاه افزایش پیدا کرده. حتما خودتون دوباره بچه ها این تمرین ها و نمونه های مشابه اینو کار کنین. خلاصه نویسی فراموش نشه که خیلی خیلی کمکتون میکنه در این فصل. امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید. لایک و کامنت و سابسکرایب هم اگه دوست داشتین بزنین. متشکرم. خدا نگهدارتون.